صبح خیر. باشه، صبونم رو میخورم. وقتی برسم دفتر بهتون زنگ میزنم. خیلی ممنون. باشه، صبونم رو میخورم. وقتی برسم دفتر بهتون زنگ میزنم. خیلی ممنون. مامان! راستش قراره برای رامش خواستگار بیاد، منم دست تنهام، والا کلی کار رو سرمه. رامش هم دلش میخواد خواهرش کنارش باشه، بالاخره دختر بزرگمه. اومدم اجازه بگیرم الینا رو با خودم ببرم. خب من که حرفی ندارم، ولی بهتر اینو از علی بپرسیم. چرا نباید قبول کنه؟ بالاخره شما مادرش هستی دیگه، مادر شوهر دخترمی. اگه شما بگید حتما قبول میکنه. درسته، اگه الینا میخواد میتونه با شما بیاد، اونجا خونه خودشه. ولی حتما به علی بگو. باشه، حتما میگم. وسایلمو جمع کنم. باشه، برو. بفرمایید چایی؟ باشه، ممنونم. حالا خواستگار از آشناهاتونه؟ نه نه، در واقع غریبه است. شما کجایی؟ تو دفترم. کارتون کی تموم میشه؟ چند دقیقه دیگه تموم میشه. موازه به خودتون باشه. باشه. سلام مامان. سلام پسرم، برات غذا آماده کنم؟ نه، شما چرا زحمت بکشید؟ الینا که هست. الینا بهت چیزی نگو؟ چی باید میگفته که نگفته؟ بهش گفتم که به تو زنگ بزنه. من شارژ موبایلم تموم شده بود، نتونستم باهاش صحبت کنم. چی گفت؟ کجاست الان؟ اون که با مادرش رفته خونه شون. با مامانش رفته؟ آخه یعنی چی؟ چرا بهش اجازه دادی؟ من چجوری باید جلوشو میگرفتم؟ بهش میگفتم نباید بره؟ اون مادرشه، میخواسته دخترشو با خودش ببره، باید میگفتم شما نه؟ شما مادر شوهرشی، مادر منی، اختیار داری بهش بگی نرو. این که نگرانی نداره پسرم، بهش زنگ بزن و ازش بپرس کی میخواد برگرده. مامان جان، من نوکرش نیستم،
اگه دلش بخواد خودش زنگ میزنه. این چه شده؟ بهش پیام میدم. علی کجایی؟ چند بار زنگ زدم جواب ندادی. نکنه ازم ناراحتی؟ آره با اجازه کی رفتی؟ مگه یه زن نجیب برای بیرون رفتن از شوهرش نباید اجازه بگیره ها؟ چرا چیزی ازم نپرسیدی؟ علی چی داری میگی؟ از خاله بپرس، من بدون اجازه اون نرفتم. چند بار بهت زنگ زدم ولی تو جواب ندادی. حالا که رفتی همونجا بمون، لازم نیست برگردی. علی گوش کن، علی